کارگری ایران در کمال بهت حیرت و ناباوری همگان در زندان گوهردشت چشم از جهان فرو بست. علت مرگ شاهرخ را مقامات رسمی هرچه اعلام کنند از نظر ما مسئولیت مستقیم آن تماما بر عهده کسانی است که با تحمیل برده واردترین شرایط بر ما کارگران حق تشکلیابی و مبارزه برای یک زندگی بهتر را نیز از ما سلب کرده و انسانهای شریف و بزرگی همچون شاهرخ زمانی را به گوشه زندانها افکندند. مرگ تکان دهنده شاهرخ در کنج زندان بدون هیچ پیشینه بیماری، نه اولین جان باختن یک زندانی و نه تحت شرایط موجود زندانهای کشور آخرین آفرین. اگرچه مرگ ناگهانی شاهرخ از نظر هر انسان منصفی مشکوک به نظر میرسد، اما بدون چنین تردیدهایی نیز شرایط زندانهای کشور به ویژه برای فعالین کارگری و زندانیان سیاسی به 1001 دلیل از پخش پارازیت گرفته تا غذای نامناسب، عدم رسیدگی پزشکی و نبود بهداشت، شیوه نگهداری نامناسب و اعمال انواع فشارهای روحی و روانی به اندازه کافی مرگ‌آور است. شاهرخ زمانی هیچ جرمی جز دفاع از حقوق همطبقه‌ای‌هایش مرتکب نشده بود. او نه صاحب منصب بود، نه اختلاس کرده بود، نه کوچکترین لطمه‌ای به کسی زده بود و نه شریک دزدان و غارتگران بود. او یک کارگر نقاش از اعضای شورای نمایندگان کمیته پیگیری ایجاد تشکل‌های کارگری، عضو هیئت بازگشایی سندیکای کارگران نقاش و عضو افتخاری سندیکای کارگران نقاش استان البرز و از بنیانگذاران معنوی این سندیکا بود که در خرداد ماه سال 1390 به دلیل مبارزاتش برای احقاق حقوق کارگران به زندان افکنده شد. اما زندان برای انسان جسور و بزرگی همچون شاهرخ پایان مبارزه و حق طلبی نبود. او در طول نزدیک به 5 سال دوران زندان تا آخرین نفسهایش در یکی از سلولهای 2 نفره زندان گوهردشت لحظه‌ای از مبارزه و حق طلبی باز نایستاد. نه دیوارهای زندان، نه دادگاه، نه سرکوب و نه اعمال فشار از سوی ماموران امنیتی و زندانبانان قادر به زدن مهر سکوت بر لبهای شاهرخ نشدند. او بدون ذره‌ای بزرگنمایی با جسارت و صلابت بی‌نظیرش مظهر مقاومت و مبارزه‌جویی طبقه کارگر ایران برای خلاصی از ستم و استثمار بود. مرگ شاهرخ برای یارانش، خانواده‌اش و برای جنبش کارگری ایران ضایعه‌ای سنگین و جبران ناپذیر است. ما این ضایعه بزرگ را به خانواده، همبندان، یاران شاهرخ و عموم کارگران در سراسر کشور صمیمانه تسلیت می‌گوییم و بدین وسیله اعلام می‌داریم اگرچه از دست دادن شاهرخ عزیز درد جانکاهی است، اما ما در سوز و گداز این درد جانکاه زانوی غم در بغل نخواهیم گرفت و مرگ شاهرخ را به پرچمی برای اتحاد و همبستگی کارگری که او پیشتازش بود تبدیل خواهیم کرد. زنده باد اتحاد و همبستگی کارگری. درود بر شاهرخ زمانی. اسامی تشکل‌های امضا کننده به ترتیب حروف الفبا: 1. اتحادیه آزاد کارگران ایران، سندیکای کارگران نیشکچه و هفت تپه، سندیکای کارگران نقاش استان البرز، کانون مدافعان حقوق کارگر، کمیته پیگیری ایجاد تشکل‌های کارگری، کمیته هماهنگی برای کمک به ایجاد تشکل‌های کارگری، هیئت بازگشایی سندیکای کارگران نقاش تهران. درود. زنده باد شاهرخ زمانی! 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 زنده باد دوستداران طبقه کریکار، من یک چند کلمه کوتاه شعری دارم به مناسبت شاهرخ زمانی. این قبرستانه، این قبرستان پر از گل و دل و شعور و دانستنی و اقلانیت و گذشت و توانایی. میگه آه که خاک شد آن که در این خاک زیست، خاک چه داند در این خاک کیست. درود بر شاهرخ زمانی، درود بر طبقه کریکار، درود بر آنهایی که دلش میزنه برای این راهبر طبقه کریکار شاهرخ زمانی سربلند. درود بر شاهرخ زمانی. درود.
زمانی درود بر شاهروح زمانی درود بر شاهروح زمانی درود بر شاهروح زمانی درود بر شاهروح زمانی شاهرخ معلم ماست راه شاهرخ راه ما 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 راه شاهرخ راه ما. خیلی ممنون دوستان، سپاسگزاریم از همتون. خیلی لطف کردین، خیلی زحمت کشیدین، دست پنجه‌تون درد نکنه. درود به روان پاک شاهرخ و درود به همه رفقای شاهرخ. پایان مراسم را اعلام می‌کنیم. لطفاً همتون تشریف بیارید سالن شادی. تشکر. زمانی راحت ادامه دارد. زمانی